واسه دیلیت یه جسمم که اون جسم کافی انتخاب باشه، از روی کیبورد کلید دیلیت رو در واقع سلکت کنید. یه بار دیگه برای توضیح در واقع درک بهتر مودیفای یه توضیحات کوچیکی بدم خدمتتون. ببینید بچه‌ها، من یه باکس دارم، درست شد، قسمت لنگسش 30 و خورده ای، اصلا یه عدد ثابت بدیم مثلا 70. یه باکس دیگه ای دارم فرضاً و این قسمت لنگسش هستش مثلا 30. ببینید اگر هر دوتای اینا رو من انتخاب کنم مودیفایی ندارم، چون خب مشخص نیست که کدوم مودیفای الان باید تعریف بشه. ولی وقتی که جدا جدا انتخاب میشه، این انتخاب کاملا مشخصات این رو دارید اینجا میبینید، درست شد، و وقتی این آبیه انتخاب میشه طبیعتا مشخصات اونو ملاحظه میفرمایید. به این دقت داشته باشید که اگر دو تا جسم داشته باشید قطعا مودیفای نخواهید داشت و باید یک جسم سلکت باشه و دسترسی به مودیفای خیلی ساده هستش. نکته دیگه ای که بچه‌ها شروع کار به مشکل میخورن توی ترسیم اجسام اینه که من الان یک باکس ترسیم میکنم، به محض اینکه ترسیمم تموم شد ببینید هیچ کلیکی روی صفحه نکردم، میام سراغ پارامترها و میبینید که خب جسم داره تغییر میکنه. ولی یه وقت هست بچه‌ها دارن باکس رو ترسیم میکنن و کافیه یک کلیک حتی راست نه چپ روی صفحه کرده باشن و این ناخودآگاه براشون اتفاق میفته، چون خب این نکته رو نمیدونن. میان اینجا پارامترها رو تغییر میدن و معترضن که چرا پارامتراش تغییر نمیکنه، یا مثلا فکر میکنن سیستمشون هنگ کرده. ببینید همچین چیزی نیست بچه‌ها. شما وقتی که یک کلیک روی صفحه کردید سیستم آماده شده واسه ترسیم یه باکس دیگه. طبیعتا این پارامترها وقتی هم صفر هستش یعنی قطعا واسه این باکسه نیست. خیلی راحت میخواین مطمئن بشین که پارامترهای خود اون باکس رو دارید یا نه، روی مودیفای یک کلیک میکنید، شک نکنید که پارامترهایی که اونجا ملاحظه میفرمایید پارامترهای همین باکس است. پس اگر من یک جسم رو ترسیم کنم هیچ کلیکی روی صفحه نکنم، اینجا تغییرات رو بدم، خب تغییر میکنه. وقتی یک باکس رو ترسیم میکنم کافی یک کلیک اینجا کرده باشم و دیگه خب قطعا این پارامترها مربوط به این باکس نیست. هیچ اشکالی نداره، میخواین دسترسی پیدا کنین به پارامتراش کافی رو مودیفای کلیک کنین و به پارامترها دسترسی پیدا میکنید. به همین سادگی که خدمتتون گفتم. یه پرانتز هم باز کنم برای دوستانی که با لپتاپ کار میکنن یا صفحه کلیدشون کلید فانکشن رو داره که معمولا بین دکمه در واقع ویندوز و کنترل قرار داره. اگر F3 F4 تون خب در ادامه ما شورتکات های دیگه ای هم توی 3ds Max داریم که در واقع جزء F ها هستن. F3 F4 تون اگر کار نکرد و دیدید نور مانیتورتون داره تغییر میکنه یا صدای اسپیکر تغییر میکنه، موقع استفاده از F3 و F4 کلید فانکشن یا همون Fn تون رو نگه دارید. واسه اینکه آشنایی بیشتر با اشکال قسمت استاندارد پرمیتیوز آشنا بشید و همینطور گزینه مودیفای برای تغییر دادنشون، بریم سراغ یکی دو تا شکل دیگه. من اینو دیلیت کنم، این create استاندارد پرمیتیو جیومتری استاندارد پرمیتیوز و فرضاً یه اسفیر، یک کره رو من ترسیم میکنم، کلیک چپ موس رو نگه میدارم، این ترسیم میشه، کلیک راست میکنم در واقع ترسیم تثبیت میشه و میام سراغ مودیفایش. توی این قسمت مودیفای ردیوس خب شعاعش رو کم زیاد میکنه، کلیک راست کنم مینیمم میشه، اینو میتونم افزایش بدم. F4 هم فعال، سگمنت ها قابل ملاحظه است. به صورت پیش‌فرض این 32 تا سگمنت داره، من هر چقدر سگمنت رو افزایش بدم این سطح نرمتر میشه، ماکسیمومش 200 تاست، مینیمومش کلیک راست کنم به مینیمم میرسم 4 تا سگمنت داره که در واقع دفرمه شد کره و میتونم اینو دوباره افزایش بدم. حجم فایل یک مقدار بالاتر میره اما کار نرمتر میشه. برگردم رو همون پیش‌فرض 32، یه گزینه‌ای هست به اسم اسموث که من اگر تیکش رو بردارم این حالت نرمش از بین میره و حالت شکننده میگیره، به صورت پیش‌فرض تیک داره. گزینه‌ای داریم به اسم همیسفیر، در واقع نیم کره، که ما میتونیم اینو در واقع برش بدیم. حرکت دست رو ببینید کاملا این در راستای عمود در واقع برش میخوره. اگر نیم رو تایپ کنم دقیقاً میشه نیم کره. گزینه‌ای به اسم چاپ و اسکواش داره که خیلی اهمیت نداره ولی من توضیحش رو خدمتتون بدم. ببینید وقتی که من یک تعداد سگمنت دارم توی این اسفیر و حالت چاپ هستش و من اینو دارم برش میدم در راستای عمود، اتفاقی که اونجا میفته تعداد سگمنت ها هم طبیعتاً با برش کم میشه و از بین میره.
اما وقتی حالت اسکواش باشه همون تعداد سگمنت باقی میمونه توی اون حجم باقی مونده از کره. ببینید داره سگمنت ها رو هم با خودش جمع میکنه و این در واقع درست خود کره داره کوچیک میشه اما نرم شدگیش به عبارتی بیشتر میشه. بازم تاکید میکنم چیزای قابل اهمیتی نیست تو این مرحله از کار. گزینه اسلایس آن رو داریم که برش میزنه، غیر فعال هستش. وقتی این غیر فعاله اسلایس فرام و اسلایس تو فریز هستن. وقتی اینو فعال میکنیم دیگه ما میتونیم برش بدیم، مثلا 90 درجه از جسم باقی موند و یا 90 درجه از جسم پاک بشه. خب این عدد قابل تغییره، میتونیم تعداد درجه رو اینجا مشخص کنیم و اگر 180 میزدم طبیعتا از این طرف ما یک نیم کره داشتیم. درست شد؟ پس اینم پارامترهای یک اسفیر. غالب پارامترها شبیه به همدیگه هستن، یعنی چیز پیچیده‌ای اصلا نداره. میتونیم یه شکل دیگر رو هم با هم بررسی کنیم. خب همون مسیر دوباره کریت استاندارد پرمیتیو، مثلا یه سیلندر هیچ چیز خاص و پیچیده‌ای نداره. ببینید بچه‌ها این ردیوس در واقع شعاعش تغییر میکنه، های بهش ارتفاع میده. تو قسمت های سگمنت من میتونم تعداد سگمنت در ارتفاع رو تغییر بدم که روی شکل ظاهری این تغییر ایجاد نمیکنه فعلا. میتونم قسمت کپ سگمنت رو تغییر بدم که این حالت قاعده بالاشه و قسمت ساید که شکل ظاهری اینو الان تغییر میده. پیش‌فرض سایدز 18 تا هستش، هرچی این بیشتر بشه بچه این نرمتر و نرمتر میشه. میبینید که مثل تعداد سگمنت اسفیر ماکسیمومش 200 تاست و وقتی من کلیک راست کنم به مینیمم عدد 3 میرسه و دوباره یه سیلندر دفرمه شد. پس این میاد کار رو در واقع سطح دور کار رو نرم میکنه. میبینید که گزینه اسموت داره حتی مثل در واقع یه اسفیر و اسلایس آن که باز برش میزنه بر حسب درجه، دقیقاً مثل یه اسفیر اسلایس فرام و اسلایس تو داره.